اولین تریلر که اومد میخواستم یه اثر خوب در بیاد، ولی انتظار خاصی نداشتم. دقیقا تا قبل دیدن فکر میکردم با یه آیرون جاینت دیگه یا انیمیشن کوتاه بسشن اوورواچ طرفم، که خب اینطور نبود. با رباتی طرفیم که توی اکوسیستم قرار میگیره و جدای از اینکه دنبال میکنیم چطور با این قضیه کنار میاد، درگیر مادرهود بودن هم میشه. درکی نداشتن از چیزی و ادای فهمیدن برای بقا، درست کردن حس امنیت، شکار و شکارچی، عشق، فداکاری و یک سری چیزای اصلا که کلا نمیشه حتی تعریف کرد و منم تو فازش نیستم تلاش کنم برای این قضیه. ولی این بقا با هم و مادری که میفهمه نیازیست بچهش یا خودش حتی نرمال باشن و صرفاً بحث سازش با شرایط، حتی اگه بگیم راز مادر خودش رو میبینه نمیخواد با اونا باشه و خوشحاله که به عنوان یک فرد ایندیویژوال بزرگ شده توی این طبیعت و نیاز نیست نرمال باشه به نسبت تصویری که ساخته شده از این کلمه یا این مسیری که باید حتما طی کنه. این مسیر یادگیری و بقای تموم نمیشه. یه دیالوگ خیلی قوی داره که همه چیزایی که گفتم تو خودش جا میده. بعضی موقع ها برای بقا باید بیشتر از اون چیزی باشیم که از قبل بابتش برنامه ریزی شدیم و این برنامه ریزی شدن حسابی خودش رو تو همه چی نشون میده. اینکه چطوری یه قاز رباتیک یا مثل روبا رفتار میکنه و این شکل خانواده ها و تاثیرگذاریشون و هیومری که داره، همه چی. یک سری داستان ها رو شکلی که پیش میبره و شرایطی که کاراکترها رو توشون قرار میده شاید تکراری باشه، ولی کاری که باید رو انجام میده و همه چی در راستای هدف انیمیشنه. و جدا از اون به خاطر داستانی که چیده بود، یه طوری بود حس میکردم قبلا این داستان رو خوندم و دقیق میدونم چی میشه، ولی آزاردهنده نیست به خاطر شکلی که چیزها جلو میره و ستینگی که داره، حالا انیمیشن باشه، تاثیر موزیک باشه، همه چی. و اون باورپذیری رو از اول تا آخر تو خودش داره که خیلی بیشتر کمک میکنه. حالا حتی اون سرعته که مثلا چقدر سریع و کند از روی چیزی رد بشه، ولی خب از تاثیرش برای من کم نکرد و سخت نگرفتم و نمیخوام همین کارو بکنم، چون معمولا این سختگیری به جاهای اکستریم و حال به همزنی میرسه که نمیخوام دوباره بهش برگردم و چیزا حال به همزنی. بعضی جا حس میکردم یک سری جای خالی تو داستان هست و تا حدی که میشد همش فکر شده بود، ولی یه بخشش به خاطر این بوده که اثر کامل ادب نشده بود که خب اینا رو جلوتر اشاره میکنم. یه بخشش کاش دقیقاً هدفمند بود و اینطور بود که خب قلب با قلب بعضی موقع صحبت میکنه دیگه، تو نیازی مستقیم حرفتو زده باشی که بازم اون حرفا در هر صورت زده میشه، که تازه اونم به نظر جالبه. یعنی بعضی موقع با اینکه قلب با قلب ارتباط میگیره و حرفشون رو به هم میزنن، بهتره که تو اون چیزی که تو ذهنت رو به زبون بیاری، شاید تاثیرگذاریش بیشتر باشه. با یک سری چیزای این شکلی میتونست بازی کنه که حالا جلوتر اشاره میکنم، ولی مهم اینه الان لذت بخش بود و احساسات نامتعادلی رو تو من ایجاد کرد که بابتشون خوشحالم. خیلی نیازه تاکید کنم که اثر موجب اشک ریختن من شده مساویه با اثر خوب نیست. یعنی اصلا همچین چیزی رو شدیداً مخالفم و اصلا نمیپذیرم. پس با اون دید قرار نیست بگم چیزی خوبه یا بده، یا یه سری جاها میگم من گریم گرفت، من بغض داشتم، من داشتم میخندیدم لذت میبردم. خب این حرفم مساویه با اینکه اصلا شاهکار خوبه. نه، اصلا اینطور نیست. بعد ضبط این فرست ایمپرشن احتمالاً سراغ چند تا ویدیو برم، مخصوصا که دیدم یه میکینگ آف هم ازش هست و پیشنهاد میکنم. اصلا وقتی میگیره خوب میگیره. دریم ورک تا اونجا که من یادم میاد همیشه کسی بوده که بگه اوکی من چیزایی تو اثر خودم میذارم که مخاطب میفهمه و به شعورش احترام میذارم. اینجا نمیدونم یک سری جاها چرا اینطوریه، چرا یه شوخی رو حالا چند بار انجام میده و فهمیدم دیگه یا از انجام ایکس کارا خجالت میکشه، ولی به اون لول هیچ وقت نمیرسه که آزاردهنده باشه. یعنی چند بار شوخی میکردم بازم حالا یه خنده رو میزنم و هیچ وقت به اون لول نمیرسه که بگم دراپ میکنه یا بگم مثل پیکساره که بحران هویتی داره. دلیل میکس بودن داستان یک سری جا با توجه به کتاب و اینکه چقدر ازش ادپت شده است به نظرم و تأثیر استودیو و نگه داشتن اثر و عقب کشیدنش توسط اونها. بالاخره استوری تلینگ و هویت برند دیگه، اونم باید در نظر گرفت و هر برند باید یه شکل استوری تلینگ رو تو خودش داشته باشه که باعث میشه یک سری فرمول‌های همیشگی حالا توی این مورد مثلا مونتاژ بودن یا پیسینگ بعد رو خودش جا بده که راجع به
پیسینگ و سرعت پیشنهاد میکنم برید ویدیو اینساید اوت 2 من رو ببینید، چون اونجا به نظرم خیلی داغون بود قضیه. اینجا هم یک سری جا بده و کند شدنش ممکنه درخواست آمیز به نظر بیاد، یا اگه تو سرعت اثر نیفتید و یه لحظه خودتون رو عقب بکشید و خارج از اثر فکر کنید بگید چرا انقدر سریع میگذره. ولی من شخصا تو این مورد به خصوص اونقدر باهاش مشکل نداشتم و اگه سراغ ویدیو اینساید اوت نرفتید خدا رو شکر حداقل ویدیو دادم، میتونم راهیتون کنم اونجا، چون اینجا نمیخوام کل توضیح ها رو بدم و به نظر بیاد فیت همون مشکل رو با این اثر دارم. و اگه نرفتید اونجا یه چیزی که حداقل نیاز بگم اینه که آقا مشکلی نیست یه چیزی کاملا کند باشه یا سریع، اصلا حتمانی وجود نداره. ولی وقتی پیسینگ خطا داره کلا با سرعت میشه بازی کرد، افکت‌های بد خودش رو هم داره یا حتی بعضن برتری‌هاش رو. انیمیشن چجوری؟ انیمیشن خوبه، حالا پروپاگاندای دیگه، یه تبلیغی برای AI حاجی، هدفشون اینه ما با ربات ها اوکی بشیم که اصلا با اون چیزا کاری ندارم. ولی انیمیشن از اول تا آخر اوکیه، یعنی حتی جایی که به اکشن آخر میرسه یا میخواد صرفاً زیبا و سرگرم کننده باشه، هنوز مسائلی که روشون سوار شده رو از دست نمیده و تم و هدف خودش رو داره هر فریم یا هر المانی که توی اون انیمیشن هست. جدیدن انیمیشن ها انگار یه طوری شده که نزدیک ترین حالت خودشون رو به کانسپت آرت داشته باشن و به عمد یه سری جاها چه بدونم خط معلوم باشه، مثلا شلخته بیاد یا همه چی رندر شده نباشه. اصلا کاری ندارم، نمیخوام دقیقاً وارد اون بخش تکنیکالش بشم، اینو میخوام بگم. الان راحت نظر منتقدا رو میخرن این آرت استایله، که حرفم این نیست حتما کار راحت تریه و منتقد جای خود. ولی سر اسپایدرمن، اسپایدر ورس و لاک پشتای نینجا هم گفتم اگه همچین چیزی ترند شده و شورشو دارن در میارن، بزار در بیارن، چون حداقل شور یک چیز خوبه نه بد، عالیه. به جهنم که 10 بار داره تکرار میشه یا پشت سر هم داره چیز میکنه، یا حتی حتما به خوبی پوسینده بوت یا اسپایدرمن نیست، اوکیه، بذار اون کاری که میخواد رو در بیاره. و از اون طرف یه چیز دیگه ای که باعث میشه اینو بگم اینطوری بودم اوکی، حالا که کلی انیمیشن خوب هست، بذار انتظارم حتی یه مقدار بیشتر باشه و در جا انیمیشن واسم کافی نباشه. بذار ببینم چطور یک سری چیزا رو به تصویر میکشم. و اگه بخوام فقط راجع به ویژوال انیمیشن صحبت کنم که کلی اینجا خواهیم بود، ولی راهیتون میکنم به اینکه کلی ویدیو از آرکین ببینید، به خاطر اینکه یه نقطه اشتراک دارن این دوتا و همه چیز رو خیلی بهتر میکنه و مسئله صرفا آرت استایل و تکسچر و این چیزا نیست، نور عزیزان، نور، لایتینگ و بذارینم دیگه چی داریم. جوک ها به صورت سورپرایزینگلی خوبن. سر کسی چیزی که خوشحالم اینه که 3 نفر داشتیم میدیدیم و نتونستیم تشخیص بدیم یک سری صداها رو و به نظرم خیلی چیز خوبیه که وایس اکتور کاری رو میکنه که باید، نمیاد بگه من همه جا قراره امضای خودم و اورجینالیتی خودم رو بیارم. اسمها رو که دیدم فهمیدم این پدرو پاسکال بود، چرا نفهمیدم؟ زدم مثل همیشه یهو چرا جرقه نزد که این صدا پدرو پاسکال نیست، که خیلی خوشحالم از این قضیه. یعنی دوباره برگشتم عقب، اینطوری بودم که آره این پدرو پاسکال بود، الان میتونم بشنوم، ولی کاملا معلوم نبود و چقدر خوب کارش در آورده بود، چون مثل این که اولین نقشش بوده به عنوان یه وایس اکتور. بعد خیلی چیزا هست دیگه، اصلا شکلی که درگیر میکنه اصلا صرفا به خاطر اون سابجکت و فضای سنگینی که بعضی جاها گذاشته و حتی بازه تا بتونم چیزی رو خودم تصور کنم که هی لبخند یا بغضم بخواد بترکه، یه چیزایی رو ویژوالی نشون بده و توضیح نده که من بفهمم که لس آنجلس رفته زیر آب، پس آخر زمانیه. و تا همینجا صحبت کردم به نظرم کافیه و دارم سعی میکنم ویدیو رو شکلی کنم که هر چی میره جلوتر اسپویلرش بیشتر شه. اگه قرار نیست 2 تا ویدیو بدم، یه دونه بدون اسپویلر، یه دونه هیوی اسپویلر، و از اینجا به بعد میتونید ویدیو رو ببندید اگه خواستید. نیاز بگم یک سری تصمیم های توی نویسندگی واقعا هوشمندانه است یا حداقل جنریک و خیلی سطحی نیست. مثلا یک سری اثرها اون دراماشون رو میذارن اکت 3 آشکار میکنن، ریویل میکنن که تازه به نظر مانیپیولیتیو میاد و توجیه آمیز و تو هم اشک بریزی. اینجا به جای اکت 3 همون وسطاش کاراکتر میفهمه مادرش چطور مرده و اکثر چیزها همونطور که گفتم جلوتر خیلی باورپذیرتر جلو پیش میرن و لوپ میشن تا کاراکترها به هم برگردن یا چطور از هم فاصله بگیرن. خیلی مهمه که ما بدونیم تو انیمیشن داستان خیلی از چیزها ما یک سنسی از ریالیتی داریم، یک توهم، یک حسی نزدیک ترین حالت به واقعیت هستیم و صرفاً باید اونقدر چیز باشه که توی اون دنیا و حالا یک سری المان‌های دیگه اون اثره، اون شکلی که نریتیو داره میره جلو باورپذیر باشه و اینجا به نظرم اینطور هست. مثلا همین که حیوان‌ها به راحتی باش کنار نمیان و راز واقعا باید به دست بیاره اون اعتماد و اون لحظه رو.
پلات و خیلی چیزا به نظر ساده میان و هستن، ولی رفرشینگه، اوکیه، نیاز نیست حتما پیچیده باشه، نیاز نداره هی به تو چیزی نشون بده تا هوک نگهت داره یا حس کنی چیز اضافی داره، که همین باعث میشه گفتم یه جا رفرشینگ باشه، یک نفس تازه، چون بس دیگه همه چی حتما باید یه پلات پیچیده و عجیب و غریب داشته باشه. هر لحظه کمک میکنه به داستان و خارج نمیکنه تو رو ازش، حالا حتی یک سری جا یه جوری باشه. مثل اینکه سیکوئل خواهیم داشت و دقیقاً چیزی مربوط به پروداکشن قضیه ندیدم، بعد ضبط این ویدیو سراغش خواهم رفت، ولی تفاوت کتاب با اثر و چالش ادب کردن اینا جای خودش. یه چیزی که میخواستم اشاره کنم اون بخش پس آخر و زمانیشه و والیتوری که داره که چیز عجیب و غریبی نیست، ولی اگه سیکوئلی باشه که باید احتمالاً باشه چون کتابو کامل چیز نشده، ترجیح میدم خطا و اشتباههای والی رو انجام نده، از جایی که مخصوصا توی اون اثر انسان‌ها وارد داستان میشن که یهو هر چیزی که اون انیمیشن اولش اچیو کرده رو زیر سوال میبره و خراب میکنه. خیلی دوستش دارم، خیلی دوستش دارم، یکی از بهترین انیمیشن‌هایی که دیدم، ولی اون خطا رو داره و انگار و این بخش شرکت و انسان‌ها رو اگه درست در بیاره خیلی خوب میشه. همینجا هم شاید یک سری استریوتیپیکال هست، کلیشه هست، ولی کار میکنه. آقا مثلا میگم این قازما یا براید بیل برای من کاراکتر جذابی نبود، کل سنگینی رو راز بود. این تفاوت کاراکتر براید بیل و اینکه چطور همینو به نفع خودش استفاده میکنه قضیه چیز عجیب غریبی نیست، ولی هنوز اون حالت دو طرفه رو داره. مشخصا هر اثری اینطوری هست به نسبت چیزی که میخوام الان بگم، ولی اینجا هدفمند حداقل اینطوریه که آقا یه بچه ببینه با ساید برایت بیل میتونه بره جلو و پدر همون بچه یا خودش وقتی بزرگ بشه با ساید راز، که من جفت قضیه رو دنبال میکردم که باعث میشه جای احساسی اثر به نظر بیشتر میشدن حتی، ولی خب هنوز کاراکتر قازه رو برام جذاب نکرد اونطور و کارو در نیاورد. پس صرفا خیلی میخوام جمع کنم چون واقعا خیلی خوب بیشتر میشه صحبت کرد. انقدر که تا الان حرف زدم قطعا ایراد داره، ولی همون که انیمیشن رو تمام کردم و گفتم و همینجا هم میگم من یه چک لیست هستم نیست، نمیخوام وارد بخش ابجکتیوی و منطق قضیه بشم، چون خودم انقدر ایراد میتونم بگیرم و همه چیز رو موشکافی کنم که برای خودم یه حس رباتیک میسازه. خب سر یک چیزی مثل اینساید اوت 2 حتی اون هدفی که داره، اون حسی که میخواد رو هم نمیتونه در بیاره، که باعث میشه تو تنها چیزی که داشته باشی اینه که فقط راجع به ایرادهاش صحبت کنی و گیرای منطقی بدی، چون جز منطق چیز دیگه ای نداره، چون احساسی رو نتونسته توش جا بده. منظورم اینه دابل استانداردی در کار نیستش که پس چرا یه جا منطق اینقدر مهمه اینجا مهم نیست. نه، اینجا هم کلی چیز منطقی گفتم و ابجکتیولی که چرا داره اثر کمک میکنه، مخصوصا مثلا موزیکش و اینکه چطور استفاده میشه و موزیک هم این حق بهش داده میشه که یه سری جا نقش خودش رو داشته باشه. ولی چون از نظر ایموشنالی میتونه حداقل تو رو تاچ کنه و میتونه یک دید سابجکتیوی بهت بده، تو میتونی برداشت خودت رو داشته باشی و میتونی یه سری المان‌ها رو کنار هم قرار بدی که چرا این اتفاق افتاده، ولی یه بخشی شاید از تجربه خودت بیاد. اون کلیکه رو باید باهات بخوره. اون کلیکه برای من خورده توی این اثر و وقتی یه جایی نمیخوره تنها چیزی که میمونه من راجع بهش صحبت کنم خب مشخصا همون چیزای موشکافی طور ایراده که میام به خودم یه جای حس رباتیک میده و نمیخوام اینطور باشه. ترجیح میدم مثل آدم بشینم ببینم لذت ببرم و خوشحال باشم از اینکه اثر تونسته آتشی رو در من شعله‌ور کنه و موجب اشک ریختن و لبخندم بشه. نمیدونم، شاید بگم حتی برای مقابل درکتر اثر و شوخی عجیب و غریبش که مثلا مامان چطوری بهت یاد داد با سنگ زد کلم، نمیدونم نسبت به شرایط زندگی و درگیری با خانواده و این بخشش رو نمیدونم. ولی اگه سنتون در حدی هست که بچه داشته باشین و به نظرتون منطقی نیست چرا باید همچین چیزی رو برای بچه بذارید، یا به خصوص کلا چیزای ناراحت کننده که تراژدی که هستن، رو شما رو دعوت میکنم به خوندن مقاله چرا خوندن کتاب‌های ناراحت کننده برای بچه‌ها خوبه از نیویورک تایمز و دقیقاً به کتاب وایلد ربات داره اشاره میکنه و اون میکس تراژدی و خوشی که زندگی رو میسازه و هنری که توی این قضیه هست. وقتی پیکسار نمیتونه این هدف رو اچیو کنه یا دیزنی میخواد همه چیز رو تمیز یه شکل عجیبی در بیاره و گفتم بحران هویتی عملاً دارن بعضن یا یک با زمانی طولانی و هر کدوم به یه شکل یه سری آشغال درست میکنن به اسم این که برای بچه هاست یا بهتره با چی درگیر باشن، مشخصه که چرا باعث میشه تجربه این انیمیشن خیلی خاص‌تر باشه و
قطعا دیدنش توی این بازه زمانی تاثیرگذارتره و دیدنش توی این بازه زمانی باعث میشه که من بخوام بیشتر حتی بهش کردیت بدم و بگم یه چیز 9 از 10. تو بدترین حالت هم هرچند به نظرم 7.5 8 از 10، ولی خب اوکیه. و این حرفایی که زدم هم در دفاع از دریم ورک، که حالا حتما دریم ورک خیلی خوبه و همه کاراش عالیه هم نیست، اینم بگم. ولی چیزی که میخوام بگم اینه که یک سری اثرها، یک سری حالا استودیو با برندی که دارن، با هر هدفی که دارن، با هر بحرانی که توش هستن، انگار با یک اجندایی دارن یک چیزی رو میسازن، یک تجربه شرکتیه، صرفا واسه پول درآوردن، یا اینکه یک چیزی رو به بچه‌ها اضافه کنه. تلاش نمی‌کنن واقعا یک تجربه احساسی بسازن، یا شاید مثل این اثر آمادهشون کنن واسه یک موقعیت سنگین لذت بخش باشه، یک حالت چایلد لایک توری رو براشون داشته باشه، چه بخوان بچگی ببینن چه تو سن بزرگسالی. وقتی به انیمیشن های 10 سال اخیر، شاید حتی وقتی نگاه میکنم، اگه چیزی جان اندازم به اون شکل، به هم چیزی نیاز داشتیم. یعنی میگم بر همین باعث میشه حتی بیشتر بهش کردیت بدم. و اوکیه، میگم یه اثر دوست داشتنیه که با خیال راحت میتونید خودتون رو بهش بسپرید. یک سری خطا داره، یک سری جاها انگار معلومه که کجا میگم با اون برنده، با اون امضای درگیره که من چیکار کنم، چقدر جلو ببرم داستانو، چقدر جلو نبرم این حرفا. ولی یک تجربه خیلی دوست داشتنی برای من بود که دیدنش واقعا واسم لذت بخش بود. حالا میگم لبخند و اشکی که میریختم برای من خیلی با ارزشه و خوشحالم که این اثر تونسته موجب همچین چیزی بشه. یه کاری که نهایت بخوام بکنم وقت کردم بشینم یه نسخه از انیمیشن رو دوباره دوبله و کات کنم که ببینم چطور میتونم هم پیسینگ رو بهتر کنم، هم سکوت بیشتری بهش بدم و همه حیونا حرف نزنن. نه به خاطر اینکه آرتسی کنمش، یا نه به خاطر اینکه اون صحبت حیوان‌ها کار نمیکنه و خیلی مشکل داره، نه اوکیه. صفحه میخوام ببینم چطور در میاد. اگه همچین کاری کردم احتمالاً حالا یه گوگل درایو، تلگرامی جایی بذارم که شما هم ببینید اگه دوست داشتید. ولی اصلا نکته اینه که تا همین الان اگه ویدیو رو دیدید، واید ربات دیده بودید یا ندیده بودید، دوست داشتید یا نداشتید، تجربه شما با اثر چه شکلی بود، شما دوست داشتید یا نه، چی باعث میشد که درگیریتون با اثر کم بشه یا بیشتر. حالا اگه دوست داشتید میتونید از اون تجربه های شخصی هم بگید. مثلا توی این مسئله نرمال بودن و تصور این مادر به اینکه خودش چطور نرمال باشه یا به جای تعلق داشته باشه، هممون یه سری درگیری هایی داریم که حالت ارزش افزوده طوری که نمیخوام بگم، ولی یه تجربه‌ای که از خودمون به اثر اضافه میکنیم و یه بخشی از خودمون رو توش میذاریم که چیزها رو واسمون لذت بخش تر میکنه. این چیزا رو واسم بگید و اگه خواستید اسپویلر کامنت بذارید لطفاً اسپویلر بزنید. همین، چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. امیدوارم من چیزی جا ننداخته باشم، به نظر نیومده باشه خیلی دارم ایراد میگیرم، چون نمیدونم چرا الان اینطور به نظرم اومد. تا اونجایی که تونستم تعریف کردم، ولی خب خواستم بگم که بله، متوجه ایرادهاشم هستم و با این حال دوست دارم میشه اینجا همون منطقه رو داشت. ولی خب وقتی حس قضیه رو بدتر میکنه، خب چرا این کارو بکنه؟ همین، چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.